قشنگ و زیبا، جشن بچه ها، جشن بچه ها، سفره افتاد، سفره افتاد، چقدر رنگینه. اداره فرهنگی خواهران به منظور ارتباط بیشتر دختران روز اولی با مضجع شریف حضرت معصومه سلام الله علیها بزم افطاری رو برای دختران 9 ساله برگزار کرده با حضور 1100 دختر 9 ساله که از شهرها و استانهای مختلف و از دختران محور مقاومت میزبان دختران سوری هستیم. بعد از صرف افطاری توسط دختران محترم انشاءالله برگزاری نماز جماعت رو داریم برای بچه‌ها و بعد از اون اجرای جنگ معارفی که به منظور آشنایی بیشتر بچه‌ها با احکام روزه و احکام روزه‌داری انشاءالله.